اول میخوایم که چرخو در بیارم، چرخ پنچر کامل و بعد همه کلا میخوام دوچرخه رو باز کنیم. آره بعد وسایل نو میخریم مثل دنده ترمز، لاستیک، این زنجیر نو، و بعد اسپورتش میکنیم. اسپورتش هم قراره یه چیز خیلی خفن در بیاد و رنگش هم میخوایم یه رنگ خاص بزنیم و قراره که یه دوچرخه خیلی خفن بشه. آره رنگش در ادامه بهتون میگم. و یادتون نره حتما چنل سابسکرایب کنید و لایک کنید و کامنت هم حتما بذارید. اینجا امیرحسین اومد لاستیک عقب رو در بیاره، منم فرمون. هر کاری کردیم فرمون در نیومد و بعد خسته شدیم رفتیم سراغ لاستیک جلو رو امیرحسین باز نتونست در بیاره، من رفتم کمکش، یکم تقه زدیم با چکش تو در بیاره. لاستیک جلو در اومدش و رفتیم واسه لاستیک عقب، رفتم کمکشون کردم، لاستیک عقب هم ارجوع شد در آوردیم. حالا در ادامه میبینیم این فرمون رو در میاریم. رفتیم چرخ در آوردیم کامل در آوردیم. الان چی موندی؟ فرمون موندی. فرمون رو باز کنیم. فرمون رو باز کنیم کارمون خیلی راه میفته. فرمون رو همین بذاری ولی باید درش کنیم که رنگ بشه، یه درست قشنگ خوشگل بشه. خب اینجا داشتیم سرپیچه رو در می آوردیم که دو شاخی خورد تو چشم امیرحسین و بعد اومدیم یکم دیگه چی کنیم، از نما نزدیکتر ویدیو گرفتم و این سرپیچه رو در آوردیم و همین دیگه. و شما یه ذره توی فرمون گیر افتاده، این یه دونش فقط باز شد، سه دیگه موندی. ما در بیاریم. اینجا هر کاری کردیم سرترمز و سردنده و اینا رو نتونستیم در بیاریم، متاسفانه نشدش. حالا انشالله درش میاد. اینا هر کاری کردیم نشد فرمونش در بیاد، واسه همین امیرتا گفتش با چکش بزنیم شاید در بیاد. با چکش هم زدیم ولی چند فایده ای نداشتش، کم اومد بیرون، واسه همین گذاشتیم واسه پارت بعد. حتما ساب کنیم.